زهرای من داره رنج میکشه و من خبر نداشتم. باید برم و این جریان رو به برادر اخلاق بگم. نه اگه اینو بهش بگم خدا میدونه چه بلایی سر سعید میاره. وای خدای من، خدایا چی کار کنم؟ چطور باید توی این موقعیت از زهرا محافظت کنم؟ باید همین الان برم و با سعید حرف بزنم. ولی اگه برم و باهاش حرف بزنم شوکه میشه. وقتی ترس سعید از برادر اخلاق بریزه دیگه سرکش میشه. باید با صبر جلو برم و عمل کنم.